خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه باشید. خود ما دیروز باید شخصی داخل برنامه اینترنتی هم آهنگی کردیم چون امروز بریم سیشون زو بزنیم و یه لوکیشن سیم فرستا انگار همه اطراف بی تا حالا بریم همیرنه یا نه. سلام خوبی؟ سلامتی؟ لوکیشنی که فرستادی سیما انگار همیره بالا برا بالا تمام پیدا شد که انگار یا سر صدای هم میریا فکر همیره فکر همیره بونی سر صدای هم میریا باشو هماهنگی کردم بی تا من همیره نه چون رقلی زیاده ولی لوکیشنی که فرستادی سیما همیره بی حالا اگر هم اینو نبون یا اوبالتره یا ایبالتره ولی خیلی لوکیشن کسی فرستابی دقیقه میره به خود تابرون پیداش کنیم یا نه یا آقای محمد تماس جرو بی یه فکر کنم همیه بی برا بر حواس هم نیست به تابرانتش سلام خوبی سلامت گون در رابطه با همون کاری اومدیم که نش می برنامه اینترنتی گفتی ما کارجا خواستیم اگر کسی هستو بیا کار کنه خدا می خانم آوردم تا بیا که مهی تکیم داسی بیمه تا دقیق نه مش همین گوشه همینه نیم دو همینه همینه تا من ندارم من در همین درختی بغل همین درخت داسی بیمه خدا چند وسیله تا درات تا با ها تا با یا آقا بریم بنا کار میشه؟ بفرما. ممنون دستار نکنید. بله. حسین چه کنی علا کار تو اینا همین کشاورزی کنیم. بفرما رنشونش به تا بچی. کاوه باشه باز تا بچی. یا هندونه بخوا بیا. یه خورده هندونه چی بخوا با. اگر نونس مزمنش نی. اگر دونس بسینه مزمنش. باشه. لذت منو دسته نیست یه پلاستیک سر بیم مرجیون این داسته بلکه همون این هندونه هم بخوریم تا بعد بریم دستار نکنید. اومد ایشون سعی سوال کنی باش بچش بیرش سوال کنی خب یوسف من نبود یا سیستو بودی چه بود داده چه من آواره اونجا مکان اینا من بدین کاری کردم که میخواد روز مرا مدرا من در حد توانم انجام میدم در هر چیزی دست میدم بیشتر میدم با هر چیزی باشه ولی هر چیزی در توان به چی اترسی باشه چشم منو مسیح رو حالا بی زحمت یه داست این یه ساده بود ای داسته ای عجیبش ولی وای بر اول در یه دون رید بیایدم اینه عجیبی باید حرکت باری تا او حمیلت کنی زندانه و سربازیه فراویه
زندانه؟ خدا کی اومد الان اسمش دومندی همون دومه شروع کچیده نظام زمینشو خیلی جپوه که باید به جمعیت باز کار جدید دارن خیلی بزرگ زمینش جمعیتشو خیلی زیاده صاحب کارم انگار خیلی آدم سخت گیریه اصابانیه آخه این هم فکر کنم چون داره درخت زیاد داخل شونه با دستگاه نیچینن شو اذیتی بون با دست چینن اذیتی آخه ده همینه نگم اینو از قطع مزار کارگر بیان کار دارم بعد خودونی جایل موقعی که این شو کنن کانوا شو کنن کاشون از زدای فروش نه دونشون از زدای فروش نه آرد جو هم خیسته دونی باید اون شو هم آرد هم درست کنن دوتا شیدر شو کنه میراج به کارو بی خسیش به تیله و ایسه ها موتادی؟ ها موتا هم نبی؟ نه حالا بسیلم نه آنتی نه بسیده بسته اینه که من بسیم سرا ای داری آیا پیرمه رو بردار میاله بالاخره چی که میتی چه حالا از طرف یک قلب چینی تو بالاخره با ما شش آوردی ما هم کار منظور دینه چی ابرای از این آردی بکنه خوب چینه خوب چینه پایین همش کار جرالته؟ اینه بله اینه میره پیرمرد و اینه هم کارگردان من بالاخره هی خدا میزونی کنه فکر کنم زمینت خیلی جپو بود نه؟ جان فکر کنم زمینت خیلی جپو بود بله بله همین رو ها همین شروع آخر
کارگری مثلا سرپناه ناره الان چی رو کارش تموم که با رو دنبال جای بگرد و چشه و داخلش بخوز حسن پایا چطوریه؟ موز چطوریه؟ دزموز چطوریه؟ او عرصی گفت چطوری نیست که هم اینو ناراضی بون نخمون انشالله اگر راضی دید جا راضی برین ما هم دست راضی بریم اطلاعاتی کسی هره یه جای زحمت بکشه پس که خرچه تمیز کاشه البته اون طرف هم انسانه ایگو خو اینو داره زحمتی کشه هم هذا سوان شو کمک شوی کنه اون کارگری اون روزم آره اینا جدا کنارشو قرنه و کارشو راحت رو دستان دارن ولی خب
نه خیلی خانم سرپناه هم ناره باب را این سرپناه بجرده هوا همه تاریکی بود جرده باش کار نمی خب باش اگه کارت بگه حالا اگه بچه یه چیز سواد داره بیش تا عکسش بگیره او آقا فکر کن سواد داره تا اوسه پیل بزن اصلا باش باشه چشم ما زنگ یکی بینیم موسط جمع کردن البته یه چند دیگه دوریم بچینیم دست در من پولتون رو ما منیه کرد باش یه زبان میکنم ما یه چند روزه جا دوریم بچینیم بعد اگر راضی بیم به دستمون زنگ یکی بینیم دست در من خدا وسیلیت نکورو خدا بطوران چند وسیله در داریم رانه جای پیدا کنیم یا نه ها راست داستونه به شمارش دارم ولی دو سه روز ده باز خم زنگ اجزام ارخشان زنگ نزه سی فکر کنم با بافشون رو جمع کنه موقعی که بخوام کنواش کنه خم زنگش بزنه نه ولی ده هوا خیلی تاریکه بی باز زیتر وسیله تا جمع کنیم تا برای اینطوری یه جای پیدا کنیم یا نه خب نه خب این نوشتی سرپناه نوشتی که بخیر بیست الان هم فصل گرمایه که بگم درست گرم مثلا این با همه جا بخواست ولی خب مار و موری و اینه زیاده تا چند وسیله تا زم که تا منو میرم کورو تا من همین توربنه بردارم دست داری وسیله خب او کاموا نورده تا من قمقمانه با خون بیار این خمونی یا این خشونی؟ به نظرم این دوره زایجینی ها نظرم ماشین نگره نونو بریم سرزاده دقیقه تاکسی بجریم تا قسمتی بریم چون این دوره همش زمین کشاورزیه کرایش خمیدم ولی خیره زمین کشاورزیه الان انده چیزی بشه اون نمونده نه حالا تا بریم این گوره نیجور این پیاده بریم خودای ما با کم کم بریم نمیتونیم یه جایی پیدا کنیم یا نه خودمو زهرا خانم گفتم یه جای اطراف روستا واس تا هم برم یه قام خوب او پر کنم بیارم سید الان جای اطراف روستای
باید قمقمه اونو پر کنم سیش برم چون منتظر و برم دنبال سرپناه بگردیم. صابونه هم انگار ایره نیست، صابونه من از ایره برم بیام من پر کنم و برم. خب بینندگان عزیز تمام دوربین قطع کنم و اینو پر کنم و برم این 13 خودم رفتم قمقمه داخل روستا پر شد موردم. هوا هم خود تقریبا تاریک شده، چیزی هاشو نمانده. امروز هم جایی ننوشتیم بریم معذور عقوبیم برگردیم بریم داخل این کله. لا امروز کاری که جاسم بیه کمی به این کلبه نزدیک بی لیدیا بارده جای کار بودیم ممکنه به این کلبه دیر بود نرسیم بیم. ما تقریبا 1 ساعت 2 ساعت راه بیم. کلند معلومه مثل که تاریکو بیم. بابرم یه مقدار هزمی بیاریم یه مقدار به اینجا دوشه میرسه. بابرم یه مقدار دو بیاریم 36 من یه سیلی رو بیم میرو همین اوقات دمون مسیر ما انگان گاسنته دمی نیستی همسی پس شوم یه چی دوری؟ نه دمی نیستی نه تو چاره اینی هم شو با هم یاد سر کنیم تمام. و هم نگفتی خو انده اردم سید خب بگفت تلا صبح یارا سید ای قلیت سینده هم شغل راحتی نی آدم کمرش خیلی بود گردنش خیلی بود خیلی کار سختی. ای بنده خدای لنده مجبور بیان و گرنه همه جا با دستگاهی چینون شد دار درخت زیاد داخل زمین بی با دست بچینیم لعنه بخواه لای طالبین قاشقه بخواه تا بریم هیزم اصلا ترین پیدا کنیم میری یا نه آخ اصلا وسیله لخه نیوه حالا بخل دوشتی ایره کلن پاتق معتادلی این طرفش یا هم خیلی نه در داره نه پیکر داره. بیا قبل بیا داخل میخوری؟ حالا تخواهشش که من یایی که میخورم جرمان رو بی مادر الیاسقر زنگ نزد منی حالی ستاره؟ زنگ چی بزنیم؟ خب گوشی نهاش باش تماس بگیرم تا دوش رفتن خبریشون نبود. نه و به چند من نرفتی سردی؟ سلام رفتم تیشو همون صبحی رفتم تیشو بعد نبیانه مرو آقای مرادی بیان میری هم مرو نفیدم من ولی کم با فکر یه زایی بود اگه خیلی کار کنی الان فصل کار هسته بهار خیلی کار پیدایی بود هم باقل هم قلتینه هم دوباره اینه که مثلا یه لاغی که مثلا مالچو باری کنی رجایی مثلا حسه که برای تیشو کار کنی ولی خب باید سرپناهی داشته بود ایرو
شاید ما یه کاری پیدا کنیم و ایره دیر بود باید مثلا یه طوری کلبه این کنیم که هم به مثلا یه روستای نزدیک بود و یه چی دسترسی داشته بود. مشکل این زمینه یه زمینی بیره الان ما قمقمه تقریبا 1.5 ساعت داخل روستا 1.5 ساعت قبل داخل روستا پرچون تا میمیری 1.5 ساعت طول کشید و نزدیکترین روستا یه جایی بود که همه چی دسترسی داشته بود. بعد هم کلبه در و پیکر داشته بود که حدقه وسیله له هی باخمون جا نکنیم خیلی اذیتی با آدم و مثلا کارچردی هم دا با خیال راحت برگردی بیای داخلش جیتی که مثلا زمین همون نزدیک روستا بی خیلی خوبه ده هم و به چیلی دسترسی داشتی هم و روستا دسترسی هم ده هر چی بالاخره مشکل او هنچه باشتی ده کم کم خود کاری کردی لوله کشیش انجام میده اما کارش کرد. الان شوی ما بدون برق بدون وسیله گرمایشی بدون پتو اصلا معلوم نیست بله خواسترمون برا کلبه هم نه در داره شوی ماریه چیا داخل بیابونه همون شاله ده بافتی یا نه بافتی هش لا نشون بودم اطمئن اصلا خیلی بیرون نفتانه اقا کراتو نفنو ایرم برج درخت خیلی جمعگیری هانو اصلا نو هیزم هم اره تایته اگه اره داشته بود تانی هم اقداری به اینجا بر همین یه چند تا قد کرده انگاری بالا هسته شاخه قد کرده من با برج درخت روشنش کنم تام نامونه برج درخت بینایی مقداری بیارم باش تشه روشن کنیم چون اینطوری روشن نی بود انگار رو داخل گتل برج درخت هست با یه مقداری به همینه برم بدبختی رو هیزم هم زیاد گیر نیم مقداری بگیم برج درخت برم یعنی اصلا آتش روشن نیم برج درخت مقدارم به هیچ جانجا خوردی ها بنه سرش حالا ایگون آقا کراتو ایگوش صبح رفتیم حداقل من مسئوله برفتیم ملاقاتش برفتیم یه دو همون مویسی دست من بسه با اون بیایم که مثلا بدونم خب نونی بسونی باش اشکال ما حالا صبح میاد یه مقدار زیتری هم که اگر کاری داشتی برای انجام الان هوا که گرمه آتیش روشنی بود با این برج درخت روشنی بود نه خواهشی کنم فقط یه مقداری از اون نه همین مسیر هم خود ازیتی کنه هم منه خیلی هوا هم گرمه خمو هم خوا الان حداقل صبح چه رمونمو این طرح مرم یه همومیت چی کنم آدم عراقی کنه تام نیتری هموم کنی ایران او نیست که بگم مثلا با این مقدار با چه میلی واسه ما بشون خیلی مثلا شاید او که میبیارم در حدش بطوریت لباس زیاد چی کنی هموم نیبو باش کنی اینه بیارم و در خودم کنم نه اصلا مشکلی پیدا بیارم تو کسی کنید نه مشتری پیدای بوسیشو ولی خب
منتها باید تلاش کنی زودتر درستش کنی. حالا تا این ما صبح بریم اگه میله و چیزی هم دیم با قیمت ارزون بسونیم، مثلا تا جایی که پیل مراستی بسونیم حداقل دستبند هم درست کنی. فکر کنم دستبند و شال کمتر کار بره. هم مشتریش بیشتره. با اشکال نره. حالا صبح هم دی مسعود هم چون وقت ملاقات گرفتم استیش صبح یه مقدار زودتر با بیام. خب خوبه ولی خب فکر کنم دیر باخته بود. دستبند فکر کنم به صرفت در بود. حالا شال هر موقع که باش راستی های مقدارش بود ولی دستبند فکر کنم زودتر آماده بود. هم موریت وسیلیت خیلی دیرونو بیل اصلا. حالا دا چاره این نیست بیا یه جای پیل قرض کنم با بسونیم چون شالی طوری که معلومه خیلی دیر آماده بود. زخ شال بچگونه نه شال اینه. سه فکر کنم این کاموان بس یه شال هنه یا حسه؟ نه والا باید این کنم بس من وسیله نه تر با بیل میدیل. ها هیزون واجب تر علیه شوی بو دوباره که کمی بیکار و بیبش بود فیلی هیزون لازم ایرم چون هیون خیلی زیاده با حتما هیزون بود حداقل تا صبحی آتش روشن انگاه مقدار ما دیو بالا قد چرده بیان که در اینجا درخت لم نبریم. نه اینجا درخت میبرن که نداره. خواه همینه این مقداری بوده قد چرده حسه تا بریم. تا چاره ای نی فقط سیه که آتیش روشن کن دورمون روشن بود خوب انده اینجا درختی لخنی بود باره که نداره. ها؟ نه ملا برشم دومونم برش مای مقدار شرنه تسی کمی تیارم. اینا؟ مثلا این بوشو سر آتیش پشه شو که آن ازیت کنه خب سیده با بوشو چی قبده پشه لبیری کنه پایتونی باید بیشی پشه بریم شو باش ویکتوریا خیلی خوبه پشه خیلی اذیت کنه. اصلا قبلا مادر بزرگم همین کار انجام میدم یادمه. رفتم یه مقدار کمی هم هیزون خوام زن کنم ولی خیلی نخوام فقط آتیش روشنه و این نخشونه همینطوری بود بوی سر آتیش چه فقط سر این اینکه تا هم برم اون نم بیارم واسه او بود تا هم برم اون نم بیارم چه شوهی نخواه کل ببیه در اذیت بود. این نبارم چه شوگونشون سرتش خواهی ما هیزامل هر مقدارش که به در بخار بیان بریم شو که اگه شو خواستین
چای یا چی درست کنیم داشته بودیم. بقیهش هم جمع کردیم این رو که اگه خواستیم آتیش روشن کنیم میشه سر آتیش. او جوش نومه؟ کاشش کنیم